Economic hardship is palpable everywhere in conflict-torn Afghanistan, with many Kabul residents selling their possessions to survive. Following the Taliban's takeover in mid-August and the announcement of the caretaker government on September 7, the United States has frozen Afghanistan's assets in U.S. banks after withdrawing U.S. troops and diplomats. It has made the new administration unable to pay the monthly salaries of government employees, and a lack of income has dismayed almost all Afghans. به خاطر از اینکه پیسه گم شدن یا پیسه نیستن، ماشا بند است و از طرف دیگه امریکا پیسه افغانستان را بند کرده و فعلا بازارها نرخ‌ها بسیار در بازارها نرخ‌ها بسیار بلند رفته است. قبلا ما می‌خریدیم بوجی یک بوجی آرد را 1200 اقل زیاد بود 1300 افغانی و فعلا در این شرایط بیخی بلند رفته، نرخ‌ها در 2200 تا 2300 افغانی رفته. والا زحمت میکشیم، میریم صبحی وقت میایم خانه، از بازار میایم، از خانه و از کار میکنیم، زحمت میکشیم تا به خانه یک رزق حلال ببریم. در گذشته میخریدیم دمای 2 بوری 3 بوری آرد میخریدیم و حالا فعلا میخی وضعیت حالات است، اقتصاد مردم ضعیف است، نمیتونیم دمای یک بوجی هم بخریم، میشه دمای یک بوجی. غریبی بود، حال غریبی نیست دیگه، حالا خدا مهربان است، یک 4 پا غریبی میشه دیگه چی کنیم. قبلا روز 1000 1200 1500 کار میکردم، حالا که میز از 400 و 500 بالا نمیره. قیمت مواد اولیه خوراکی بسیار بالاست. علت از اول خو همین پیسایی که قید شده، پیسایی که امریکا قید کرده علت چیست و دومیش است که دلار بالاست، پیسه ما به ارزش شده.